ای بابا، تو چرا همیشه شلخته میگردی؟ ازدواج به این معنی نیست که آدم دیگه به خودش نرسه و آرایش نکنه و لباس خوب نپوشه. اون دوستتو ببین، مونا، چطور هر روز به خودش میرسه؟ ولی تو چی؟ تو اگه بری خونش مهمونی، اون با وجود اینکه میزبانه از تو بهتر به نظر میرسه. پس اون به خاطر تو به خودش میرسیده. اون تو دل جا خوش کرده. تو منو از قلبت بیرون کردی. مونا، کیف پول شاهمیر چرا اینجاست؟ شب تو ماشین یادش رفت. منم یادم رفت بهت بگم. وقتی به هم زنگ زده بودی بازم یادم رفت. مونا، این پیرهن مال کیه؟ خب مال دادا شاجه‌یه. اومده بود اینجا، یادش رفت. مونا، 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 تو همه چی مونا. تو وسایلم مونا، تو طلاها مونا، همه جا مونا، مونا، تو خونم مونا. تا جایی که تو اینم مونا، اینم همینطور. اینجا مونا. اینو بهم هدیه داده بود. نه، همه جا مونا. تو اینم مونا، همه جا مونا، حتی تو قلب شوهرم هم مونا، تو زندگی مونا. شاهمیر سفراش میرفته پیش مونا. اون زندگیمو خراب کرد. همه چی جلوی چشمام بوده. همه چی جلوی چشمام اتفاق افتاده و من احمق نفهمیدم. همه چی جلوی چشمام اتفاق افتاده و من نفهمیدم. کور شده بودم. زندگیم اون شبا شاهمیر با مونا بوده که نمی اومده خونه. همه اون شبا شاهمیر با مونا بوده و من هیچی رو نفهمیدم.